به یاد ذوالجلال بی‌بهایم بیارم این سخنها بر زبانم. سلام همدیاران عزیز، زبان آموزان گرامی. درس هفتم است از سلسله درس های عربی برای نوآموزان. الفبای زبان عربی حرف ح. حدیقة، حدیقة، حدیقة باغ. حصان، حصان، حصان اسب. حبوب جمع کلمه حب است. حب، حب، حب دانه. حدیقة جمعش حدائق، حدائق. حصان جمعش أحصنة وحصون، أحصنة وحصون. حب جمعش حبوب، حبوب. این بود درس هفتم. تا درس آینده، خدا نگهداری شما.